سلام، من فاطمه. به کانال یوتیوب من خیلی خوش اومدین. توی قسمت قبل درباره کدهای پیش‌فرض، پریامبل و حالا یه سری کدهای ساده که بشه باهاشون یه متن توی لیتک نوشت توضیح دادم و قراره که از این قسمت به بعد یاد بگیریم چطوری متنمون رو دقیقاً اون شکلی که دوست داریم در بیاریم. توی این ویدیو قراره بهتون یاد بدم چطوری فونت و سایز فونت رو برای هر قسمتی از متنتون که دوست دارید تغییر بدید. خب من الان وارد فضای اوورلیف شدم و یه داکیومنت اینجا دارم که حالا تو قسمت اینتروداکشن یه متنی وارد کردم. برای عوض کردن فونت توی لیتک فقط کافیه که از پکیج اون فونت استفاده کنین. خب اینجا خود سایت اوورلیفه که یه سری فونت با اسم پکیجشون و کدشون و حالا نمونه اون فونت رو گذاشته. فرضاً من میخوام متنم اینجا با فونت تایمز نوشته بشه، کافیه از پکیج تایمز استفاده کنم. حالا اسم پکیجش رو میدونم دیگه، تایمز. از دستور use پکیج فونت تایمز رو وارد میکنم. وقتی که ریکامپایل رو بزنم کلا متنم با فونت تایمز نوشته میشه. حالا ممکنه که شما بخواین که فقط یه بخشی از متنتون، مثلا یه هدلاینی، یه جمله‌ای، یه تایتلی، چیزی با یه فونت خاص نوشته بشه. فرضاً من میخوام که یه جمله‌ای از متنم با این فونت کوریر نوشته بشه. کافیه که کد اون فونت رو بلد باشم. مثلا اگر این جدول رو نگاه کنین کداش رو اینجا نوشته. مثلا کد این فونت کوریر PCRه. فرض میکنیم که من میخوام این جمله توی این متنم با فونت کوریر نوشته بشه. خب قبل از این جمله میام یه دونه آکولاد باز میکنم، /font family و حالا توی آکولاد کد اون فونت رو می نویسم. مثلا اینجا PCR بود و بعد دوباره select font و انتهای اون جمله‌ام آکولادم رو میبندم. خب همونطور که میبینید فونت این جمله عوض شده ولی بقیهش به همون صورت هستش. حالا مثلا فرض کنید که شما میخواین این اینتروداکشنتون با این فونت نوشته بشه، اونجا هم هیچ فرقی نمیکنه، میاد دوباره از همین دستور استفاده میکنید. خب همین دستور رو اینجا وارد کردم، یه ریکامپایل بزنیم و این سکشن اینتروداکشنمون هم فونتش عوض شد. به طور پیش‌فرض لیتک 3 تا سایز فونت رو برای متن شما در نظر میگیره، 10, 11 و 12 پیتی، که اگر بخواین عوضش کنین کافیه توی اون قسمت داکیومنت کلاستون که حالا تعریف کردین این داکیومنتتون از چه نوعیه، قبل از اون نوع داکیومنت کلاستون بیاین توی براکت سایز فونتتون رو بنویسین. بای دیفالت روی 10 قرار داره. حالا مثلا من اگر بخوام 12ش کنم فقط کافی اینجا بنویسم 12 پیتی، براکت رو ببندم، یه ریکامپایل بزنیم و همونطور که میبینید سایزش بزرگتر شد. ولی اگر که شما مثلا بنویسید 14 دیگه تغییری نمیکنه. برای اینکه شما بتونید از سایزهای دیگه هم استفاده کنید باید از پکیج EXT sizes extra sizes استفاده کنید. به این صورت که خب میایم توی این کدمون use package EXT sizes. حالا با این پکیجی که داریم فونت های 8, 9, 14, 17 و 20 هم برای ما باز میشن. حالا مثلا من میخوام از فونت 17 استفاده کنم، اینجا می نویسم 17. فقط باید حواستون باشه که وقتی از این پکیج استفاده کردین قبل اون داکیومنت کلاستون یه EXT بذارید اینطوری. و همونطور که میبینید سایز فونتمون خیلی بزرگتر شد. مثل سری قبل ممکنه شما بخواید فقط یه بخشی از متنتون سایزش تغییر کنه. لیتک به شما اجازه میده با یه سری دستورا حالا سایز یه کلمه، یه جمله یا یه بخشی از متنتون رو تغییر بدین. این دستورا به ترتیب از کوچیک به بزرگ میشن: /tiny, script size, footnote size, اسمال، نورمال سایز که بای دیفالت روی همین قرار داره، لارج با ال بزرگ، لارج با تمام حروف بزرگ و هیوج. خب مثلا فرض کنید دوباره من میخوام توی این متنم این جمله رو با سایز تاینی بنویسم. کافیه که یه آکولاد باز کنم
بک اسلش تاینی رو بنویسم و آکولادم رو ته اون جمله ببندم. همونطور که میبینید سایز این جمله خیلی کوچیک شد. حالا مثلا به جای این اگر بنویسم لارج، ببینیم چی میشه. خیلی بزرگ شد. و اگر مثلا بنویسیم لارج با تمام حروف بزرگ، دیگه اینطوری میشه. شما میتونید از این دستور استفاده کنید برای ساختن حالا هر تایتل یا هدلاینی که میخواین خودتون درستش کنید. 4 تا دستور دیگه هم وجود دارن برای تغییر استایل فونت شما که میشن تکست BF، تکست IT، تکست TT و آندرلاین که از اسمشون مشخصه. اولی میاد فونت شما رو بولد میکنه، دومی فونتتون رو ایتالیک میکنه، سومی به صورت تایپ رایتر درش میاره و چهارمی هم آندرلاین زیرش اضافه میکنه. هر 4 تاشو من اینجا براتون امتحان میکنم. مثلا من میخوام این جمله رو بولدش بکنم، میام بک اسلش تکست BF رو مینویسم و بعدش آکولاد رو باز میکنم و حالا تا جایی که میخوام دیگه آکولاد رو میبندم. خب این جمله بولد شد. تکست IT که به صورت ایتالیک درش میاره این شکلی، تکست TT به صورت تایپ رایتر درش میاره، زیرش یه خط میکشه این شکلی. خب این بود از این ویدیو. امیدوارم که به دردتون خورده باشه. توی ویدیوی بعدی درباره نحوه بارگذاری عکس توی متنمون صحبت خواهم کرد، پس اگر فکر می‌کنید که به دردتون میخوره دنبال کنید. همین دیگه، تا ویدیوی بعدی، خدافظ.